بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین. كالكافي عن الصادق علیه السلام: انکم فی آجال منقوصه. اجل یعنی سرآمد، پایان یک مدت، اینو بهش میگن اجل. میفرماید که شما در راه اجلها و سرآمدهایی هستید که منقوصند. منقوص یعنی ذره ذره دارن کم میشن، لحظه به لحظه داریم به اون سرآمد، به اون پایان راه نزدیک میشیم. مثل کسی که سوار در یک قطاری است، غفلت میکند از حرکت قطار، از حرکت این وسیله نقلیه، مشغول سرگرمی کار خودش میشه، غافل از این که هر یک ثانیه‌ای که میگذره این داره یه مقداری به اون نقطه نهایی نزدیک میشه. از این غفلت میکنه. ببینید اینا حکمت، یعنی این حقایقی که جزو مهمترین مسائل زندگی انسان است و انسان از اینها غفلت دارد. و الموت یأتی بغتة، به هیچ کس خبر نمیکنه که کی خواهد آمد، ناگهانی میاد. حتی اون کسی هم که مریض میشود و در پایان یک بیماری از دنیا میره، او هم براش بغتة است، یعنی منتظر نیست. یهو میبینه که ملک الموت در مقابلش ظاهر شد و جان او رو گرفت. دفعتاً میاد مرگ. خب حالا اینها نتیجهش چیه؟ نتیجهش این است که به فکر باشیم، به فکر این منتها، این اجل، این سرآمد و بعد از اون، به فکر اون مرحله‌ای که بعد از این مرحله، بعد از این اجل آغاز می شود، که آغاز یک زندگی ابدی دائمی است. خب بعد می فرماید: و من یزرع خیرا یحصد غبطة. کسی که چیز نیکویی، بذر خوبی در زمین بکارد، غبطه یعنی فایده و سود برداشت خواهد کرد. این عمل. و من یزرع شرا یحصد ندامة. کسی که کار بدی را بکارد در این زمین، یک بذر فاسد و شرارت آمیزی را در اینجا بکارد، پشیمانی درو خواهد کرد. و لکل زارع ما زرع.